عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه دوستان خوبمون، دارم که حال دلتون خوب باشه، سالم و سلامت باشید. عزیزان در خدمت شما هستیم با جلسه دوم و پایانی همایش جنبندی ترم یک ریاضی دهم. کارمون رو میخوایم ادامه بدیم از ابتدای صفحه 10، ادامه کار جلسه گذشته که تقریبا میشه گفت از اواسط مثلثات قرار با هم بریم جلو، فصل 2 رو تمام کنیم و بعد بریم سراغ فصل 3. یه چکی به من تو صدا تصویر بدید و امیر و تینا اگر هستید بیزمت دست بیارید بالا که شما رو هم اکتیف کنیم. خوبی امیر جان؟ ما صداتو نشنیدیم. صدای شما رو هم اوکی داشته باشیم. البته شاید این چون قطع الان یه بار دیگه صحبت. آره آره من صدام قطع بود. خوبی؟ نیست حسن نباشید تینا جان. امیر جان شما هم یه بار دیگه ما بشنویم صدا تو. بله امیر جان صدای شما رو هم داریم. مرسی مرسی. خیلی خوب. سلام به بچه ها. آره یه سلام به دوستاتونم بکنید. خدمت هر فقط تینا شروع کردیم چت و کاربرا رو ببند، من هر وقت گفتم بیزمت چت رو باز کن. بس میخوایم بریم آغاز کنیم اگه موافق باشید، دیگه وقت رو از دست ندیم. از صفحه 10 ادامه فاز مثلثاتمون رو خواهیم داشت، فصل 2 رو تموم میکنیم و بعد میریم سراغ فصل 3. تینا جان اوکی؟ خب دارید صدای منو؟ بله. صدای من ندارید؟ دارید؟ بله. امیر دارید صدای منو؟ دارید. تینا صدای منو داری؟ نه صدای ما رو داری. آره منم دارم صداتون رو، یه مقدار بد ولی دارم صداتون. خیلی خب پس بریم آغاز کنیم رفقا، بریم شروع کنیم دیگه. مثل سری پیش دیگه هر کدومی که راحت ترید میتونید بر خودتون بزرگش کنید تصویرا رو، هر کدومی که آره خودتون راحتید یا میتونید جفتشو داشته باشید. ما رسیده بود کارمون به سوال 9 تو صفحه 10. بریم با هم دیگه کارمون رو آغاز کنیم. سوال اول رو خودم میخونم بچه‌ها. میگه دو شخص با قد حدوداً 170 سانتی متر با فاصله 10 متر از یک دیگه در مقابل درختی ایستادن. اوکی پس دو نفر جلوی درختی هستند. گفته این دو نفر نوک درخت رو با زاویه‌های 30 و 60 دارن رویت میکنن. طول تقریبی درخت یا همون ارتفاع درخت رو از من میخواد. خیلی خوب با هم دیگه شکل رو بررسی کنیم. دو تا مثلث جذاب میتونم درست کنم که کامل توی تصویر ملاحظه میکنید مثلثایی که درست کردیم. دو تا مثلث خوب میتونم ایجاد کنم. چیا رو دارم رفقا، چیا رو ندارم، با هم بررسی بکنیم. از این مثلثا این 30 و 60 درجه که قطعا اوکی دارم، فاصله این دو نفر 10 متر که دارم، بعد اینا قدشون 170 سانتی متر بود. اوکی همیشه تو این مسائل پایه رو میذاریم کجا؟ ارتفاع پایه رو میذاریم بچه ها روبروی چشم یا همون قد افراد تو مسئله. پس من یه 170 تا این پایین دارم. چی رو ندارم؟ مابقی ارتفاع درخت رو ندارم. اینو گذاشتم ایگره. فاصله نقطه بی تا سی رو هم روی افق گرفتم ایکس. پس من دو تا چیز ندارم. مسئله خیلی معروفیه که مشابهش هم بچه داخل خود کتابتون هست. من دو تا مثلث قائم الزاویه دارم، دو تا تانژانت خوشگل بمیسم، مسئله قشنگ حل شده. بریم با هم بررسی کنیم. خب این مثلث کوچیک‌تره رو نگاه کنید، این مثلث کوچیک‌تره. من توی این مثلث میتونم بیام چیکار کنم؟ یه تانژانت بنویسم، بنویسم تانژانت 60. بچا تانژانت چی میشد؟ میشد مقابل به مجاور. یه ریز سری با هم چک کنیم. سینوس چی بود؟ مقابل به وتر. جلسه پیشم این کار کردیم. کوسینوس چی بود؟ مجاور به وتر. تانژانت چی بود؟ مقابل به مجاور. و کوتانژانت عکس تانژانت بود. اوکی این چهار تا نسبت من بودن. تانژانت 60 الان چی میشه بچه‌ها؟ میشه ایگرگ به روی ایکس. خیلی خوب
خب تانژانتش هستم که بلدم بچه ها، میشه رادیکال 3، پس رادیکال 3 میشه ایگرگ به ایکس، پس ایگرگ میشه رادیکال 3 برابر ایکس. این شد یه رابطه برای دوتا مجهول مسئله من. بریم جلو. این سری رفقا، این سری میام تو مثلث بزرگه همین کار رو تکرار میکنم، یعنی دوباره میام چی میمیسم؟ دوباره میام تانژانت میمیسم. این دفعه تانژانت چی رو میمیسم بچه ها؟ تانژانت 30 درجه رو میمیسم. تانژانت 30 درجه رو بخوام بمیسم میشه دوباره مقابل که از چی؟ هست ایگرگ به روی مجاور که هست ایکس به علاوه 10. خیلی بچه ها تانژانت 30 درجه میشه رادیکال 3 سوم. دیگه یه سری ها رو باید حفظ باشیم دیگه. تانژانت 30 رادیکال 3 سوم، تانژانت 45 1 میشه، تانژانت 60 رادیکال 3 میشه، تانژانت 0 0 میشه، تانژانت 90 تعریف نشده میشه چون مخرجش 0 میشه. اینا رو دیگه چند تایی که تو رو به اول معروفن دیگه خدای باید همه بلد باشیم. سینوس، کوسینوس، تانژانت جلسه پیشم اشاره کرده بوده. خیلی خب، پر رادیکال 3 سوم که تانژانت 30 برابر میشه با ایگرگ به روی ایکس به علاوه 10. خب یه طرف این وسط این ساده میکن، ایگرگ زد در 3 میشه خب 3 ایگرگ، این برم رادیکال 3 رو در ایکس به علاوه 10 ضرب میکن. بریم با هم بررسی کنیم دیگه چی داریم. خب من از یه طرفی میدونستم ایگرگ خودش هست رادیکال 3 تا ایکس، پس به جای این ایگرگ میذارم رادیکال 3 تا ایکس، میشه 3 رادیکال 3 تا ایکس برابر با رادیکال 3 x به علاوه 10 رادیکال 3. من از اینجا به راحتی میتونم x رو پیدا کنم. x رو که پیدا کنم به راحتی y هم پیدا میشه. 2 رادیکال 3 تا x بچه‌ها میشه 10 رادیکال 3. از اینجا به سادگی x به دست میاد 5 که براتون تو خط دوم خط پایین ترش نوشتیم. x میشه 5، y بوده رادیکال 3 تا x، پس میشه 5 رادیکال 3. اگر بیام رادیکال 3 رو تقریبا بگیرم بچه ها 1.7، یه چند تا رادیکال بود امیر قاسمی اگه یادت باشه معروف بود، میگفتیم آقا اینا رو تقریبا دیگه باید سعی کنید حفظ باشید. رادیکال 2 تقریبا، امیر اگه میشنوی جواب بده، من نمیشنم. رادیکال 2 تقریبا میشد 1.4، رادیکال 3 میشد تقریبا 1.7، رادیکال 4 که دیگه عذیت هم نکنید دیگه 2 همه میدونن، رادیکال 5 هم بد نیست بدونید که میشه تقریبا 2.2. این تقریبا رو بلد باشیم بد نیست. ایگرگ من شده 5 تا رادیکال 3. خب 5 ضرب در 1.7 تقریبا میشه 8.5. اما طول درخت من بچه حواستون باشه این شد 8.5، یه 1.7 همون پایین داره، باید باش جمع کنید که در مجموع میشه 10.2 طول تقریبی این درخت. این رادیکالا رو لطفا همه به خاطر بسپرید، به دردمون میخوره تو مسائل مختلف. خیلی خب، یه مثال قشنگ از مثالهای کاربردی که در فصل دوم دارید که حالا یکی از معروفتریناشون رو من آوردم حل کردم، تو تمریناتون انتهای جزوه یکی دو تای دیگه هم دارید. خیلی خب تینا تو داری صدای منو؟ من صدای امیر رو ندارم. خب بریم سراغ درس سوممون. درس سوم روابط مثلثاتیه. من یه لحظه شما رو داشته باشم چون صداتون رو من ندارم. خیلی خب، وصل که هستید، من صداتون رو ندارم ها. آره صدا برای من نمیاد، حالا اوکی نمیدونم چرا ولی نمیاد دیگه، من صداتونو ندارم. حالا صدای منو اوکی دارید شما بچه ها؟ صدا و تصویر منو دارید؟ خیلی خوب دارین دیگه، چرا دست بزنید؟ بسیار عالی، پس میریم کارمون رو ادامه میدیم. تینا اگه صدای منو داری ببند بیزمن چتو با کاربرا رو. فعلا من خیلی صدای شما رو ندارم، عیبی نداره ان شاءالله که یه چند دقیقه دیگه بهتر میشه. صدای منو شما قطعا میشنوید، عالی. بریم ادامه بدیم. میخوام بریم سراغ درس سوم. درس سوم روابط
مثلثاتی که ما در سال دهم میخونیم، چهار تا کلاً رابطه بیشتر نیست. شما در سال دهم باید اونا رو بلد باشید که حالا ما امروز با هم دیگه سوالای رو حل میکنیم و اون روابط رو سعی میکنیم یه کوچولو با هم مرور داشته باشیم. بریم سوال حل کنیم. اولین مورد پر کردن جای خالی. اولین سوال رو با هم بخونیم. گفته حاصل این عبارت رو برید پیدا کنید. برید با هم بررسی کنید. ببینید بچه‌ها تانژانت 60 همین الان با هم صحبت کردیم که آقا تانژانت 60 رو باید حفظ بشی از رادیکال 3. اینکه توان 2 برسه میشه چند؟ میشه 3. در کنارش دیگه چی داره؟ یه کوسینوس 2 25 داره، یه سینوس 2 25 داره. ما جلسه پیشم خدمت شما عزیزان گفتیم آقا سینوس 2 یه زاویه، به علاوه کوسینوس 2 همون زاویه قطعاً چند بچه‌ها؟ 1. با 3 و با 1 هم جمع بکنید میشه چند؟ میشه 4. به همین سادگی یکی از مهمترین رابطه های شما عزیزان رابطه های مثلثاتی این بود که سینوس 2 یه زاویه به علاوه کوسینوس 2 هم زاویه قطعا چنده؟ 1. قبول؟ خیلی خب بریم مورد A رو با هم بررسی کنیم. مورد این مورد خفنیه، یعنی شاید خیلی ها براشون مثلا یه چیز تازه و عجیب و جدیدی باشه. میگه که آقا سینوس 10 درجه رو با کوسینوس 10 درجه جمع کردم بزرگتر از 1 شده، تو بگو درسته یا نادرسته. سوال اینه، شما با ماشین حساب هم میتونید امتحان کنید تو خونه هاتون. کوسینوس 10 یه چیزی هولوش 1 مثلا 98 صدومه، در این حد بزرگه. اوکی، چون کوسینوس 0 1 میشد دیگه، خب 10 درجه هم خیلی نزدیکه بهش. سینوس 10 درجه هم فکر میکنم هولوش 10 15 صدومی باشه. 10 15 صدوم با 98 صدوم جمع کنی اگه بیشتر میشه. این گزاره true، درسته، صحیح. حالا یکی میگه ببخشید مگه من سر جلسه ماشین حساب دارم و حالت خوبه؟ این عددا رو خودت میدونی، سی اومدی گفت اینجا. آره اوکی میدونم ماشین حساب نداریم. شما به راحتی میتونید این ماجرا رو اثبات کنید، کافیه طرفین رو به توان 2 برسونید، به راحتی اثبات میشه. در زوایای بین 0 تا 90 سینوس هر زاویه رو با کوسینوس اون زاویه اگر جمع کنی قطعاً عددش بزرگتر از 1 میشه با حکم من. پس دیگه خیالت راحت، این به جای 10 هر زاویه ای از 0 تا 90 بود همین اتفاقی میافتاد. تو ربع های دیگه بریم یه ذره حکایت فرق میکنه، مثلا تو ربع دوم و چهارم اینا چون مثبت و منفی میشن یه ذره همدیگه رو میکشن و ماجرا پیچیده میشه، ولی واسه ربع اول به راحتی میتونیم اینو بگیم. نحوه اثباتش هم توان 2 برسون اثبات میشه. پس اینو بدونید بد نیست. مورد جالبی بود که شاید خیلی ها حتی الان پای 12 باشن ندونن این چنین حقیقتی رو، یه حقیقت بامزه و درستی. آقا در روابط مثلثاتی مهمترین کار اثبات هاست، یعنی سوالات اثباتی و تشریحی که به خورد من و شما میدن زر جلسه اینا رو باز خوب یاد بگیریم. شروع میکنیم یه مش سوال با هم بررسی کردن. امیر و تینا شما این وسط ها حرف بزنین، صداتون اومد ما خوشحال میشیم. البته صداتون واسه بچه‌ها میره، واسه من نمیاد، ولی وقت ما هم بشنویمتون. خیلی خوب، خدمتتون عرض شد که سوال اول گفته من این دوتا ماجرا رو میدونم که من نمیخونم مسلم و سر نره بودیم، این دوتا رو من میدونم، این دوتا رو میدونم. میگه اگه این دوتا رو بدونم تو هم بگو تتا تو کدوم ناحیه هست. خب یه سوال خیلی روتینه در فصل مثلثات که بپرسن آقا زاویه من تو کدوم ناحیه مثلثات قرار داره. خب بریم با هم بررسی کنیم. آقا اولیش چی میگه؟ میگه کوسینوس تتا در رادیکال 1 به علاوه تانژانت 2. آقا اما مهمترین روابطه، یه لحظه با هم میایم اینور و مینویسیمش از مهمترین روابط. بچه چند تا مگه رابطه داریم در سال دهم؟ یه لحظه با هم جنگی بریم. آقا بچه باز بدونه تانژانت تتا میشه سینوس تتا تقسیم بر کوسینوس تتا. اینو باز بدونه. باید بدونی کوتانژانت تتا میشه 1 بر روی تانژانت تتا. تانژانت و کوتانژانت رو فقط دوتا عدد معکوس همه. دیگه اینو ندونی اما نیستی. امروز هم چند بار گفتم سینوس 2 یه زاویه به علاوه کوسینوس 2 همون زاویه چند میشه رفقا؟ میشه 1. دو تا رابطه خیلی مهم دیگه داریم. این دو تا رو بگیم از نظر من امیر وفایی هیچ چی دیگه در سال دهم تو نیاز نداری، چه واسه کنکورت، چه واسه امتحان تشریحی، چه واسه هر امتحان تستی. یادتون باشه فرمول ها و اتحادهای فرعی
در این فصل زیادن. خب من معتقدم بچه باز یه چیزی رو قطعا به یقین حفظ باشه، بلد باشه، حالا در کنارش میتونه چهار تا رابطه کمکی هم حفظ کنه، ولی اینا رو بلد باشی بسته، چیز بیشتری نمیخواد. بیا با من باش. یکی دیگه چی بود؟ یکی به علاوه تانجانت دوه، حالا آلفا هر زاویه میشه یک بر روی کوسینوس دوه آلفا، و برعکس یک به علاوه کوتانجانت دوه آلفا میشه یک بر روی سینوس دوه آلفا. خیلی هم اثباتاشون تابلو ساده است، یعنی اصلا چیز سختی نداره بچه ها. این هست، این خدمتشون. این چهار تا رابطه رو بلد باش. چند تاست؟ خدایی چند تاست؟ هیچی نداره. این چند تا رو باز حفظ باشی. پس یک به علاوه تانجانت دو چی میشه که تو این سوال بهش نیاز داریم؟ میشه یک بر روی کوسینوس دو. خیلی هم اثبات های اینا راحت، اصولا اثبات های اینا رو کسی از شما نمیخواد. پس من تو این سوال میام به جای یک به علاوه تانجانت دو میذارم یک بر روی کوسینوس دو. همین الان دیدیم دیگه، فقط تو رادیکاله. پس یک بر روی کوسینوس، یعنی یک کوسینوس تو مخرج میاد بیرون، ولی باری کرده چون تو رادیکاله و فرج دوه باید بذاریش داخل قدر مطلق. اینم یه لحظه چون فصل سه با هم داریم، اینم یه بار بیاید با من همراه شید. اینو که انشالله هرکی میخواست شات بگیره شاتشو گرفته. یه لحظه یه چیزی مشکل همه است، یعنی بچه میاد کلاس کنکور میشینه باز این موضوع رو نمیدونه. یه بار برای همیشه کلکشو بکنیم، یه بار برای همیشه لطفاً این موضوع رو یاد بگیرید. آقا وقتی شما میگید رادیکال x2 جوابش میشه قدر مطلق x. خب اینا رو همه رو میشه دلیل ملیل هم واسش آورده، ولی ببخشید الان این تایم دلیل آوردن و اینا نیست، فقط گوش کن اینا رو رعایت کن. اما اگه خود رادیکال x رو بیان بیرونش یه توان دو بذارن، لطف میکنی فقط x می‌نویسی، دیگه قدر مطلق نمیخواد. چرا؟ یه ریز بخوام بگم، چون آلردی x زیر رادیکاله و قطعا مثبته. پس تو دیگه برای چی واسش قدر مطلق بذاری؟ نه اونجا نه، چون x با توان دو زیر رادیکاله من میترسم جاد x هم منفی باشه. و از اونجایی که یادت باشه تو فصل 3 هم به این نیاز داری، ببین گوش بده، رادیکال که فرجش زوجه قطع به یقین بایستی درونش بزرگتر یا مساوی صفر باشه، بایستی اتفاق بیافته، و بدان آگاه باش حاصلش هم همواره بزرگتر یا مساوی با صفر. من همیشه تو کلاسام اینطور میگم، میگم آقا رادیکالی که فرجش زوجه هم داخلش هم بیرونش مثبته، چی شد؟ هم داخلش هم بیرون، یعنی حاصلش مثبته. این تو ذهن باشه. پس اینو لطفاً خواهشاً تمنا میکنم اشتباه نکن. بعد یکی دیگه از ایراداتون، x2 شده 4، بهت بگم x چی میشه؟ برمیگردی من میگه آقا x میشه 2. بعدی گرفی مثبت منفیه دو دیگه. از الان که پایه دهمی درست یاد بگیر، دلیلم میخوای چشم، باید یه رادیکال سرشون خراب کنی. وقتی یه رادیکال سرشون خراب میکنی، رادیکال x تو طبق توضیح من به طور دوست خوبم میشه قدر x، رادیکال 4 هم که چنده؟ 2. پس شما تشخیص دادی که قدر مطلق x چنده؟ 2. شما تشخیص دادی قدر x چنده؟ 2. خب قدر مطلق x 2، x یا مثبت 2 یا منفی 2. چند تا رو اشتباه نکنید لطفا. اوکی اینا رو سوتی ندیم. خب یه مکس میکنم، کسی بخواد از اسکرینی که هست شات بگیره. امیر و تینا که کماکان بله نداریم شما رو، یعنی من ندارم شما رو. خب پس یک به علاوه تانجانت دو میشه یک بر روی کوسینوس دو، ولی چون زیر رادیکاله میشه یک بر روی قدر کوسینوس.
خیلی خوب، خود سوال گفته جوابش از منفی یک. این یعنی چی؟ یعنی شما یه طرف این وسط این ساده کنید، مشخصه که قدر مطلق کوسینوس شده منفی کوسینوس. یعنی قدر مطلق یه بابایی رو رفتن حساب کنن شده قرینه خودش. اینم بیا، چقدر اول جلسه اینطوری شد ولی بیا خوبه، پارت آموزش هم داره خلاصه کلاسمون دیگه. بیا بیا اینا ماندگاره واسه. بیا آقا قدر مطلق او کیست؟ قدر مطلق کی؟ چیه؟ آقا جون قدر مطلق ایکس. یه دونه از این آکولادا باز میکنی. یه بار میگه آقا جان ایکس من بزرگتر مساوی صفر. آقا تحت این شرایط قدر ایکس خود ایکسه. یعنی اگر عدد من اون لعنتی که میدم به قدر مطلق مثبت باشه خودش میاد بیرون. چی میگی؟ خودش، خودش. اما نه، اگر منفی باشد بچه ها قرینش میاد بیرون. باز ایراد پایه‌ای خیلی از شما عزیزان وقتی بهتون میگیم قدر مطلق ایکسی میشه میگید آقا مثبتش میشه، اصلا انگار ما پشت کوه اومدیم. خب همه میدونیم قدر مطلق مثبت تحویل میده، اینو که همه میدونن، همه میدونن. پس نگو تو رو قرآن مثبتش، من اصلا حساسم به این قضیه. آقا به من اینجوری میگی، میگی اگه مثبتی خودش میاد بیرون، اگه منفیه قرینش میاد بیرون. اوکی، قدر مطلق، داستان قدر مطلق همینه، همین تموم شد، همین رو بدونی بس. خب برمیگردیم به سوالمون. سوال چی گفته؟ گفته قدر مطلق یه حسنی شده منفی حسن. این یعنی حسنی چی بوده؟ حسن منفی بوده دیگه. و کوسینوس من چیه قطعا؟ منفیه. آقا دیگه واسه این خیلی وقت نمیذارم، من به شما گفتم که جمع سینوس تو و کوسینوس تو چنده؟ سینوس دو تتا به علاوه کوسینوس دو تتا چنده جمعشون؟ یک. خب شما الان کوسینوس دو تتا رو ول بده بره اون بر، سینوس دو تتا برابر میشه با یک منهای کوسینوس دو تتا. از معروفه دیگه، یک منهای کوسینوس دیدی دیگه، یک منهای کوسینوس دو دیدی معطل نمی کنی، جاش میمیسی سینوس دو. فقط چون با زیر رادیکاله قدر سینوس میاد بیرون. اوکی، قدر مطلق سینوس تقسیم بر کوسینوس شده تانژان. تانژان که آلردی خودش سینوس رو کوسینوسه، وقتی اینا با هم برابرن یکسانن مخرج رو که ولش کن یکیه، یعنی صورت هاشون هم یکیه. پس قدر سینوس با خود سینوس برابره و این یعنی سینوس من مثبته. یه بابایی وقتی قدرش با خودش یکیه یعنی مثبته. اوکی، پس سینوس من مثبته، کوسینوس من منفیه. این ویژگی کدوم ناحیه از دایره مثلثاتیه؟ ناحیه اول که هر دو علامت مثبتن، ناحیه دوم دقیقاً همینه، همینو میخوام. کوسینوس منفیه، سینوس مثبته. ناحیه دوم این سمت که تشریف می‌بردید طول که کوسینوس منفی میشد، عرض که سینوس بود مثبت میشد. پس جواب دقیقاً میشه ناحیه دوم. خب این است، بریم ادامه بدیم. سوال دوم میگه یه چه اتحادی رو واسه ما ثابت کنید. بچه‌ها این از جمله اتحادهای فرعیه که من معتقدم چقدر خوبه که دانش آموز دهمی من حفظم باشه. این کوسینوس روی یک به علاوه سینوس هیچ فرقی نداره با یک منهای سینوس به روی کوسینوس. این تمرین کتابه بهت بگم، نکنی هم مثلا کره مریخ ورش داشت، تمرین کتاب درسی. خب بیا، همیشه تو این اثباتی ها یکی از بزرگترین سوتی هایی که سر امتحان میدید اینه، میاید طرف این وسطه این میکنید، یه اتحاد رو میخواید ثابت کنید طرف این وسطه این میکنید. اوکی، بعضی از بزرگواران من و شما، اساتید شما در مدارس حساسن، میگن درستم میگن، میگن در یک اثبات باید دانش آموز من از یه سمت شروع کنه خودش رو به سمت دیگه برسونه. حق نداره همزمان از دو طرف اثبات کنه. اوکی، ببین من اگر روزی جای معلمت باشم نسبت به این قضیه حساس هستم، میگم تو طرف این وسط اینم بکنی قبول. خب ولی اکثر اساتید، خب و در یک چارچوب اگر ما باشیم، یعنی قانونی وجود داشته باشه، این کار خطاست.
شما با از یه سمت شروع کنی به سمت دیگه برسی، که همین اصولا داستان درست میکنه واسهتون سر جلسه امتحان. میای بیرون میگه آقا من عمر رو درست نمیشه، بعد مثلا دونم رو از دست دادی، حالا سر همین سوتی هست دیگه. نه، این اشتباه رو نکن. اوکی، از یه سمت شروع کن، خودتو به سمت دیگه برس. مگه چقدر اثباتی داریم تو دنیای مثلثات؟ فکر کردی چه خبره؟ من به زر با زر زر قاطع بهت میگم اثباتیایی که الان برات کار میکنم، اثباتیایی که پشت جزء هست رو کار کن، اصلا امکان نداره. هر چی بهت بدن یه چیز دوام مایاست. نه، اینا رو یه بار نوشته باشی شک نکن پس سوال امتحانت هم برمیاد. امتحانش مجانیه دیگه، چند روز دیگه صبر داشته باش، بری سر جلسه امتحانت خودت میبینی. من از اینجا شروع میکنم. ببینی سمت چپ، سمت چپ رو دارم در یک عدد یکی انگار ضرب میکنم. نگاه کن، عدد یکی، صورت و مخرجش یه چیز فرقی با هم ندارن، یک. خب باز عیبی نداره، میتونم این کار کنم. آره وفای، این کار عیب نداره، انجام بده. خب حالا چه اتفاقی میافته؟ ببین خوب نگاه کنید، صورت هیچ کاری نداره. میگم صورت این دوتا تو هم ضرب میشن، اینجا نوشتم مخرج این دوتا دوستان من موزه هم دیگن، موزه آ به علاوه به آ منای به موزه مزوجن، یعنی بعد میشه اولی به توان دو، منای دومی به توان دو، بعد یک منهای سینوس دو، مثل دفعه پیش که یک منهای کوسینوس دو، حالا مثلا آلفا شد سینوس دو آلفا، این رابطه رو اون سمت هم داریم، یعنی یک منهای سینوس دو آلفا میشه کوسینوس دو آلفا، فرق با هم نداره. پس من یک منهای سینوس دو رو به جاش نوشتم کوسینوس دو، یک کوسینوس با یک کوسینوس ساده شد. بفرما اینم دقیقا سمت راست صورت سواله. خودت نگاه کن صورت سوال رو، نگاه کن این سمت راستش، این چیزی که ما بهش رسیدیم. ببین چقدر ساده، من فقط توی چنین چیزی ضرب کردم. آقا جان تو هم یه بار ببینی دیگه یاد میگیری دیگه. این سوالا دقیقا همینجوریه، باید توی کسری که صورت مخرجش با هم یکیه، یعنی برابر با عددیه که، ضرب کنی و دقیقا فرم صورت و مخرجم حالا یا یک منهای سینوس یا یک بنه، چیزی که موزه یکی باشه دیگه، مزوج یکی بشه، تموم شد. این دقیقا تمرین کتاب بود. بریم سوال شماره 3. سوال 3 میگه یک منهای این بابا شده یه پنجم. اگر تو بدونی سینوس و کوسینوس مختلف العلامتن، دو عددی که ضربشون منفیه مختلف العلامتن، میگه اگه تو اینو بدونی کوسینوس تتا رو برو پیدا کن. چاش آقا خیلی ساده، بعد بعضی فکر میکنه حتما با ایده بزنی خلاقیت بگم، نه اساس خبرو نیست، خیلی راحت خیلی ساده، یه وقت مشترک خیلی سنتی میگیریم، یعنی به جای این یک عملا تو ذهنم میاد یک به علاوه سینوس تقسیم بر یک به علاوه سینوس، یعنی خیلی راحت چیکار میکنم؟ خیلی راحت مخرج مشترک میگیرم. قبوله؟ خیلی مخرج مشترک میگیرم چی میشه؟ این که دست نمیخوره، سر جاش هست، فقط یه منفی پشتش داره. بفرم دیگه چه اتفاقی میافته؟ وفا هیچ، اون یکم که تبدیل شده به چی؟ یک به علاوه سینوس تقسیم بر یک به علاوه سینوس دیگه. اوکی نوشتم. فقط با اجازه شما عزیزان این یک و این منهای کوسینوس دو رو میخوام کنار هم ببینم، یک منهای کوسینوس دو به علاوه سینوس، ایبی که نادرم میگم نه، و به جای یک منهای کوسینوس دو تتا دیگه، ده بار گفتیم اونورم الان نوشتم با رنگ قرمز، آقا یک منهای کوسینوس دو یه زاویه ای میشه سینوس دو همون زاویه. خب پس به جاش گذاشتم سینوس دو. الان تو باشی چیکار میکنی؟ قایه سینوس فاکتور میگیری، میشه سینوس در یک به علاوه سینوس، این یک به علاوه سینوس ها خط میخورن، سینوس تتا برابر میشه با یه پنجم. خب سینوس تتا رو به دست آوردم، یه پنجم، عالی شد. چرا؟ بیا اینجا رو با هم پای تخته بریم، پای تخته با هم ادامه بدیم. سینوس تتا رو به دست آوردم چقدر؟ خدمت و عرض شود این هست تاون شد دیگه، دیگه کاری تو که سینوس رو داری یه پنجم بذار اینجا دیگه. فقط حواست باش، خودش تو صورت سوال برگشت گفت سینوس تتا در کوسینوس تتا منفیه، خودش گفت، خود مسئله گفت، تو که میدونی سینوس مثبته پس باید کوسینوست منفی باشه. خیلی خوب، پس کوسینوس تتا خواسته مسئله است میشه منفی رادیکال یک منهای اوکی سینوس دو
میشه 1/25. یک منهای 1/25 هم رفقا میشه، منفیشو یادم نره، میشه 24/25. رادیکال 24شو میذارم بالا باشه، پایینو میمیسم 5 دیگه. حالا رادیکال 24 هم میتونید ساده کنید، 2 رادیکال 6 میشه دیگه. خیلی این هست، این از این سوال پاسخش که کامل تو جزوتون هست. بریم با هم ادامه بدیم. خیلی یه لحظه فقط بهم اجازه بدید، همینه فعلا، یه چند دقیقه کارمون همینه، همش سوالهای روابط مثلثاتی رو قرار با هم دیگه حل کنیم. حالا با هم ادامه میدیم. الان سوال 4 رو میخوام حل کنم از انتهای صفحه. بریم با هم ببینیم. گفته اگر کوسینوس تتا باشه یک ایکسون، تانژانت تتا باشه خود ایگرگ، چه رابطه‌ای بین ایکس و ایگرگ هست؟ خب رابطه معروفی که بوده، منم پای تخته واسهتون نوشتم، اینه دیگه، یک به علاوه تانژان دو تتا میشه 1/2 کوسینوس 2. اینو که من میدونم. خب فقط کافیه به جای تانژانتش میذاری ایگرگ، میشه 1/y2. حالا به جای کوسینوسش میذاری 1x. نگاه کن، کوسینوس خودش تو مخرج، بعد شما به جای کوسینوس داری میذارید 1x، یعنی دارید دو بار یه چیز رو میبرید تو مخرج. خب کجا میاد؟ میاد تو صورت با توان 2، میشه خود، در واقع میشه خود x2 دیگه. ها قبول دارید میشه خود x2. من یک کوچولو اینجا بد نوشتم، یه بار دیگه براتون این پایین میمیسم و از اینجا بهتر یه جدا بکنم اشتباه نشه. ببینید 1/y2 برابر شد با x2، همینی که الان بهتون گفتم، 1/y2 شده x2. خب تموم شد دیگه، یه رابطه بین x و y پیدا. حالا میتونی خوشگل‌تر بیان کنی، بگی آقا x2 منهای y2 مساوی با 1 میشه. تموم شد به همین سادگی. اگه دارید کلاس با ما دنبال میکنی، یه تیکه رو خط بزنید که اشتباه نشه، یه تیکه رو فقط خط بزنید، دوباره اینجوری بنویسید، یه کوچولو بد نمیشه، جفت هم شده به اشتباه میندازه شما. پس اگه از این سوالا دادم بهتون توش ایکس و ایگرگ گذاشتن، اصلا نگران نباش، تو کلا 4 تا اتحاد بلدی، بین اون چیزایی که مسئله گفته با اون اتحادات فرمول بنویس. حالا به جای حالا هر کی گفت ایکس بذار، به جای هر کی گفت ایگرگ بذار، این ذره سادهش کن، یه کوچولو کار خاصی نکرد، میگه نمونه سوال امتحان ترم. خیلی این سفرم با هم کار کنیم، قبل از اینکه بریم فصل جدید سعی میکنیم یه دور رفرش کنیم، یه کاری بکنیم که اوکی بشه، بتونیم صدای بچه‌ها رو هم بشنویم، یه صحبت هم با هم تو چت انجام میدیم. این دو تا دونه سوال دیگه داریم که باز حالت اثبات داره، میگه اتحادهای زیر را اثبات کنید. بریم با هم بررسی کنیم. گفته سینوس 2 بتا منهای کوسینوس 2 بتا میشه این 24 بر حسب تانژانت و کوتانژانت. خب از همین سمت شروع می‌کنم، به جای هر تانژانت میذارم سینوس تقسیم بر کوسینوس، اوکی، و به جای هر کوتانژانت برعکسش. بریم، پس به جای تانژانت بتا ببینید گذاشتم سینوس بتا به روی کوسینوس بتا، به جای کوتانژانت برعکسش، کوسینوس رو سینوس. با اومدم همینجا نگاه کن، همینجا رو نگاه کن، همین یه تیکر رو نگاه کن، مخرج مشترک گرفتم، مخرج مشترک اینا میشه ضربشون، یعنی سینوس کوسینوس. اولیه طبیعتاً چون خودش کوسینوس داشته باید در سینوس بتا ضرب بشه، سینوس در سینوس میشه سینوس 2 بتا. دومیه برعکس و کوسینوس میشه منهای کوسینوس 2 بتا، مخرج مشترک. فکر نکن باز اینجا ترکوندی مخلاقیت و اینو، نه، مخرج مشترک گرفتم، نوشتم بفهم. بریم توی مخرج. تو مخرج چیده؟ آقا تو مخرج این بالاست، فقط یه به علاوه داره دیگه، تو زرنگ باشی این اینو می‌نویسی، فقط به جای این منهای به علاوه می‌ذاری دیگه، فرقی نداره. حالا در برایند چه اتفاقی می‌افته؟ در برایند اینجا رو نگاه کن، این سینوس و کوسینوس با هم پرپر میشن میرن، خب تو مخرج هم ساده میشن دیگه، میشه سینوس 2 بتا منهای کوسینوس 2 تقسیم بر سینوس 2 به علاوه کوسینوس 2. حالا مثلا سینوس 2 به علاوه کوسینوس 2 یه زاویه هم که یک ولش کن،
یه بابای تقسیم بر یک مگه فرق میکنه؟ پس فقط چی موند؟ سینوستوم نوعی کوسینوستوم. ببین دقیقا سمت چپ چیزی که سوال گفته بود، یه همین راحتی از یه سمت شروع کردم به سمت دیگه رسیدم، هیچ ایده ای هم توش نزدم، فقط ساده ساز. هم ببین این سوال، باز اینجا ببینید هیچ ایده ای نمیزنیم. ببین نگاه کن، سوالو دادم بهتون سر جلسه، باید خوشحال باشی بگی خدای شکر اینجا سوال گلابی گذاشتن جلو بود. دو تا عبارت تو هم ضرب کرده، میگه اثبات کن میشه چی؟ تانژانت. اینجا یه چیز نوشته خیلی جدیش نگیرید. خب تانژانت تو مضارب فرد 90 درجه یا پی دوم رادیان که خیلی ها نخوندید تعریف نمیشه. مخرج صفر میشه. 90 رو نگاه کن، سینوس 90 تقسیم بر کوسینوس 90 میشه تانژانت 90، میشه 1 تقسیم بر 0. و همین حساب گفته آقا جان x یا زاویه من اونا نیست، یعنی اونایی که مخرج صفر میکنه نیست. میگم خیلی بهش کار نداشته باشید، از اون با حال. خب من با اجازه دوستانم به جای تانژانته مثلا سینوس به روی کوسینوس امکان نداره، میگم ناریم چه بیداشته باش. اینجا تو پرانتز دوم بهترین کار اینه، شما اینجوری بمیسید یک به روی یک منهای سینوس، بعد یه منهای یک دارید دیگه، اون یک رو هم بمیسید یک منهای سینوس، یک منهای سینوس، چون بخواید مخرج هاشون چی بشه؟ مشترک بشه که بتونید به راحتی تفاضل انجام بدید تو پرانتز دوم. خب الان من اگه این کارو بکنم چی میشه؟ بی با هم نگاه کنیم، صورت رو فقط دریاب، فقط صورت رو دریاب، یه یک داری یک منهای یک منهای منهای سینوس به علاوه سینوس، یعنی در صورت این پرانتز دومیه فقط کی زنده میمونه؟ یه سینوس. مخرج هم که مشخصا یک منهای سینوس. بفهم کار خواستی که نکن، این هم که دیگه تابلوه، میشه یک منهای سینوس تقسیم بر کوسینوس. دوستان خیلی اصخایی میکنم، خیلی ببخش، این که با این میره، یه سینوس مون تقسیم بر کوسینوس که میشه تانژانت ایکس دیگه. سوالم همینه خواست دیگه، سوالم همینه، چیز دیگه که نخواست دیگه، سوالم همینه خواست. تمام شد. از یه آسون تر میخوای؟ از این گلابی تر میخوای؟ نه خدایش. بریم آخرین سوال. اینم بسیار سوال معروفیه بچه، خیلی معروفه، خیلی. میگه اگر سینوس به علاوه کوسینوس باشه 2/5، شما برید حاصل ضرب سینوس در کوسینوس رو پیدا کنید. آقا این سوالا رو بدون درنگ به توان 2 برسونید. و یادآوری میکنیم آ به علاوه بی به توان 2 چی میشد؟ آقا تو فصل 3 دارید اینا رو جز موارد امتحانتونه تو متوسط اول داشتیم اینا دیگه. مثلا میشه A2 به علاوه 2AB به علاوه B2، یعنی اولی و دومی رو به توان 2 میرسونی، وسط 2 برابر حاصل ضرب. من طرفین داده مسئله رو به توان 2 میرسونم، 2/5 به توان 2 برسه میشه 4/25. حالا باید اینو به توان 2 برسونم، سینوس به علاوه کوسینوس به توان 2. و اولی توان 2 2 برابر حاصل ضرب، دومی توان 2. یعنی ببخشید سینوس 2 و کوسینوس 2 رو با هم جمع بکنم چند میشه؟ میشه 1. این 1 رو بردم اون سمت شد 4/25 منهای 1 سمت چپم 1 بیشتر نمودونم، 2 تا سینوس کوسینوسه. رفقا 4/25 اگر منهای 1 بکنید، 4/25 اگر میدیم مخرج مشترک میگیریم میشه -21/25. شما ضرب سینوس کوسینوس رو میخواید، یعنی این 2 اضافیه، طرفین رو بر 2 تقسیم میکنه، سینوس کوسینوس میشه -21/50. این کسر که تقسیم بر 2 میشه، تقسیم بر 2 2 آدم مخرجه، میره با 25 میشه چند؟ 50. چه -21/50 یا -42 صدوم. این هم هستی یکی از تیپای خیلی معروف که شاید سوال بده. آقا تمام شد، این شد اصل مثلثات. ما این موقع 5-6 صفحه به کمک همدیگه مرور فصل سومتون، یه چت بده تینا بهمون، صدای شما رو هم اوکی کنیم، یه چت بده، لیست کاربرا رو بده. خب
بچه اوکیه، یاد گرفتین؟ هنوز صداتون نمیاد؟ میخواید یه بار برید بیرون دوباره بیاید؟ چون من نمیخوام ببندم، من کلاس رو ببندم البته اپراتور میمونه کلاس. شما با صدای شما رو ندارم. آره شما دارید، من ندارم صدا رو، میدونم. میخواید بس من یه رفرش میکنم، یه لحظه رفرش میکنم و سریع برمیگردم، اوکی؟ بس یه اندازه 30 ثانیه از کلاسم بیرون نمیرید چون یه اپراتور دیگه داریم. بس یه لحظه من یه رفرش بکنم که بتونیم صدای بچه‌ها رو داشته باشیم. احتمالاً با مشکل از من باشه. و بالاخره من صدا شما رو دارم. ما انقدر همراهی میکردیم یه حسی که آدم داره با دیوار سخن میکنه. آره دیگه، من که نمیشتیدم، اصلا خیلی فاز سنگینی بود. بچه ها میدیدم که بچه ها میگن دارن صدا دارم. نه بچه ها گفتم ریفرش بگن که ریفرش کنیم. آره میخواستم گفتم شاید خراب بشه، که خداشون چیز خراب نشد. میخواستم یه ذره پارت کارمون رو ببریم جلو. خب خداشون کلان داریم تون. امیر جان شما هم داریم؟ محمد کشین اصف ما گفت. بله بله داریم، صدای شما رو هم داریم. خیلی خوب. آره ببند بریم ادامه بدیم فصل سوم رو با هم آغاز کنیم. خیلی خوب. بریم فصل سوم رو با هم آغاز کنیم. توانهای گویا و عبارتهای جبری. توانهای گویا و عبارتهای جبری. بخونید دیگه، الان هستید بخونید. درستی و نادرستی در درس 1 و 2 و 3 کلا با هم میخوایم ریشه و توان و رادیکال و همه رو میخوایم یه جا جمع کنیم. A تینا جان بخون. رابطه آب توان N با رادیکال N مصابه هر عدد N و هر عدد حقیقی آب هم با اقالت دیگه. حبی امروز گفتیم که آقا جان وقتی فرج زوج یا توان زوج باشه یعنی رادیکال آدو در فرج دو برابر آ نمیشه، میشه قدر مطلق آ. پس این قطعا بعد قطعا غلط. بفرمایید مورد ب. اگه با بین منفی 0 باشه در اون صورت آ به توان 5 آره این درسته، ولی این یه ذره میطلبه که با بچه‌ها حرف بزنیم. این درسته، ولی یه کوچولو با هم گپ بزنیم فکر میکنم بد نباشه. ببینید من تو این صفحه یه کار باحالی میکنم، یعنی یه کار باحالی با هم قرار بکنیم، بحث‌های مقایسه رو قرار قشنگ یاد بگیریم، حتی کنکوری یاد بگیریم. اوکی ببینید این سری حکایات تابلو آنتینا. نه مثلا عددی که بزرگتر از 1 انتخاب میکنید، عددی که بزرگتر از 1 انتخاب میکنید، مثلا 2، خب این به هر چی به توان بیشتری برسه، هر چی به توان بیشتری برسه بزرگتر. خب چیز واضحه. برعکس اگر بیایید عددتون رو بین 0 تا 1 بردارید، مثلا 1/2، شما هر چی به توان بزرگتری برسونید این دفعه کوچیکتر میشه. دقیقاً. پس برای اعداد مثبت من تو ذهنم دارم، وقتی مسئله میاد میره تو اعداد منفی، بعضی از شما فکر میکنید وای چه جنگی شده. نه، تو فکر کن مثبته. آقا تو فکر کن مثبته، یعنی آ بین 0 تا 1. خب تو خوب میدونی که قطعا آ به توان 5 کوچیکتر از آ به توان 3 کوچیکتر از آ به توان. آقا اگر منفی شد برعکسش کن. تمام شد. پس این برعکس میشه و این درست، یعنی دانش آموز من فقط کافیه واسه یه کیس مثبت تو ذهنش باشه. منفی شد اوکی برعکسش کن دیگه، چی از این بهتر؟ خوبه دیگه. یک کد پس رفت تو ذهنم، تموم شد. برو مورد سی بذار امیر بخونه. مرسی فلنتینا، ولی همجور با هم میخونیم دیگه. انشاءالله من صداتون اگر داشته باشم، البته من داشته باشم. امیر جان سی اگر هستی قابل نقطه آب به ریش های سوم، چهارم و پنجم رو بازم این که از گذیرهایی درست است. خب
یه لحظه امیر قبل از اینکه بخونیم بذار درسشو اوکی شیم که بعد بتونیم راحت حلش کنیم دیگه. نظر چی؟ از درسشو از اوکی شیم. آقا الان چیزی که بهتون یاد دادم واسه به توان رسوندن بود، اوکی؟ توان 2 3 4 5. حالا میخوام برای رادیکال باهات صحبت کنم، یعنی اگه بره تو رادیکال چه اتفاقی میافته، اوکی؟ حالا فرجه 2 فرجه 3 فرجه 4 فرجه 5. ببین یه قانونی داریم، خب من قانونه رو حقیقتا خیلی دوستش دارم. قانونه چی میگه؟ قانونه میگه شما حالا عددت چه بزرگتر از یک باشد چه بین صفر تا یک باشد، هرچی فرجه رادیکال و بزرگ و بزرگ و بزرگتر کنی به یک نزدیکتر میشه ماجرات. یعنی چی؟ یه لحظه بیاید اینجا، این کد خیلی خوبه امیر، بعد اگه بتونید باش ارتباط برقرار کنید دیگه میزون میشه. من دو تا خط بکشم با اجازه شما عزیزان، یه دونه اینجا بذاریم مثلا، یه دونه اینجا، بعد بیاریمش پایین، یه خط هم این پایین بکشم، اینجا یکی اینجا. خب بیایید فرض کنید اینجا چنده؟ اینجا 0. اینجا چنده امیر؟ اینجا 1. اینجا هم دوباره حالا فرض کنید زیرش گیر ندید، اینجا 0 اینجا 1. آقا من مثلا عددمو بین 0 تا 1 گرفتم، اوکی؟ بین 0 تا 1 گرفتم، چه اتفاقی میافته؟ ببینید مثل 1/4، مثل 1/4 رادیکال 1/4 چند میشه؟ 1/2 بزرگ میشه، میشه نیم از 25/100 که 1/4 بزرگتر میشه. پس مثلا من عددمو که اینجا میگیرم میخواد به رادیکال خودش وصل بشه، باید به سمت راست حرکت کنه، درسته؟ 1. آفرین، باید بره به سمت 1. حالا هرچی فرجه رو ببری بالاتر، باشه چاش، بیشتر به سمت یک چیکار میکنی؟ نزدیک میشی، نزدیکتر میشی، یعنی هر چی فرجه رو افزایش میدی بیشتر میای به سمت یک. حالا جالبه همین قانون برای عددهای بیشتر از یک هم برقرار شد، باور نکنی همین قانون بفای آره همین قانون. یعنی چه قانونی؟ یعنی گوش بده، یعنی مثلا عددی مثل 4، اوکی؟ 4 رادیکال، مثلا رادیکال 4 چنده؟ 2. کوچیک میشه، پس باز میاد به سمت 1. حالا اگه مثلا بگی رادیکال 4 تو فرجه 4 بیشتر میاد به سمت 1، یعنی شما باید انقدر غلط باشی که هر چی فرجتو میبری بالا عددات به 1 نزدیکتر میشن، چه از سمت چپ چه از سمت راست. یعنی چند تا قانون نفسی امیر؟ یکی. یه قانون برمیدونی بر کیف کن، بر زخ کیف کردید، جارو کنار دستتون بود، خوب. پس دیگه برای دانش آموز کلاس من مقایسه کردن کاری نداره، یک کده. وفای اگه منفی بود چیه؟ اذیتم نکن دیگه، قرار شد اگر منفی، البته باید فرجه فرد باشه، اگه رادیکال دارید میگیرید میخواد عددتون رو منفی کن بکنین کارو، فقط فرجت باید فرد باشه، و ببین مثبتش چی میشد برعکس کن. پس شما یه قانون واسه توان رسوندن بلدی که هر کودکی بلده مطمئنن، یه قانون هم واسه رادیکال من بهت گفتم، برو کیف کن. حالا بخون سوالو، سوال 30 رو بخون یه بار دیگه، بخون یک. آره بعد بی زحمت از این مورد آخر بخون، نه اصلا ببین عذرخواهی میکنم، بخون من و تو حل کنیم تحلیل کنیم که کی کیه چی کیه، بعد گزینه درست پیدا میشه دیگه، برو بخون. در شکل مقابل نقطه آ به ریشه‌های سوم، چهارم و پنجم خود وصل شده است. کدام یک از گزینه‌های زیر درست است؟ آبا سوم، چهارم، پنجم. قرار ما این شد هرچی فرجه بیشتر حاصل به سمت یک نزدیکتر دیگه. پس کدوم یک از این فعلش ها باید فرجه پنجم باشه؟ آ. باریکلا آ. این فرجه پنجه. کدوم باید فرجه سوم باشه که باید از همه فاصلش از یک بیشتر باشه، این نباید باید دورترین باشه، کدومه؟ سی.
آبی رنگ بنفش تقریبا. آقا 4 بین 3 و 5 دیگه، پس اون سبزم چی میشه؟ میشه 4. یعنی این فرجه 4 یا ریشه 4 رومه. فقط چرا یه فلشی هم اونوره امیر؟ اون چیه؟ باریکلا، چون هر عدد مثبت دو ریشه زوج داره. یعنی اگر این نقطه باشه B، همون نقطه سبز رنگ، این نقطه D دقیقا میشه منفی B. هر عددی دو ریشه زوج داره. یعنی اگر یکی بهتون بگه آقا عدد مثبت X، عدد مثبت ها، عدد منفی که اصلا ریشه زوج نداره، اگه یکی بهتون بگه من یه X مثبتی دارم ریشه های چهارمش، پوش کن، ریشه های چهارمش که شما میگی مثبت منفی رادیکال X تو فرجه 4، دو تا ریشه چهارم داره، بله دو عدد قرینه هم دیگه میشن ریشه های چهارمش، تموش دیگه. سوال له کردم واسه دیگه گزینه درستشو خودشون پیدا میکنن دیگه. لذت بردید؟ از این خفندر پیدا نمی کنید جایی ها؟ حالا میتونید برید بگردید. خب بریم پر کردن جای خالی. باز بی زحمت ایشو شما بخون لطفا. بفرم. هر عدد مثبت داره دو ریشه زوج و هر عدد منفی داره یک ریشه انوس. همه عددا رو درست گفت دوستتون. همین الان اشاره کردیم که آقا عدد مثبت ریشه زوج داره، دو تا ریشه زوج داره، عددهای منفی یه دونه ریشه بیشتر ندارن، یه ریشه فرد بیشتر ندارن، ریشه زوج ندارن، ریشه فرد یه دونه دارن. اگه عددت مثبت ریشه فرد مثبت میشه، ولی اگه عددت منفیه شک نکن که حاصل ریشه فردش هم منفی میشه. اینم جو اضافی گفتم بدونی. صفر هم که دوستان کلن حالا شما بگو ریشه دوم سوم صفر، ریشهش صفر دیگه، همین یه دونه است، این حرفا رو ندارم. این یه جنبندی عالی بودا. اتفاقی که توی 5-10 دقیقه افتاد یکی از بزرگترین مشکلات شما عزیزان من تو پایه دهمه. یه جنبندی واقعا خفن انجام دادیم. مورد بی رو بچه با اجازتون نمیخونم چون تکراری دقیقا بالا پاسخ دادیم. بریم مورد سی با تینا. امیر فعلا ممنونم، بخون. واسطه رو من ندارم گویا. افتا حاصله این بابا رو پیدا کن. رادیکال 81 تو فرجه 3 منهای رادیکال منهای 24 تو فرجه 3 به علاوه رادیکال 27 تو فرجه 3. خیلی خب بریم. آقا جون اول از همه من این منفیه رو چون فرجه فرده میتونم بکنم داخل، بعد دیگه میشه مثبت منفی در منفی میشه مثبت که چون فرجه فردا حواست باشه. حالا ببینید من 81 رو میمیسم 27 ضرب در 3، 24 رو نوشتم 3 ضرب در 8، 27 هم خیلی بهش کار ندارم چون خیلی دوستش دارم، 27 دقیقا میشه 3 به توان 3. ریشه سومش دقیقا چنده؟ 3. بله این برم نوشتیم اون سمت هم کرد. اینو بلش کن. آقا اینجا کی میاد بیرون؟ 8 که هست 2 به توان 3 چی میاد بیرون؟ یه 2 میاد بیرون میشه 2 تا، بله ریشه سوم 3. این برم دوباره همین 27 که همین 27 که بوده 3 به توان 3 دوباره میاد کجا؟ بیرون. یه 3 میاد بیرون، دقیقا میشه 3 تا ریشه سوم 3، همش 3 شد، 3 تا ریشه سوم با 2 تا. صدای منو داری؟ آره دارم تینا. سه تا ریشه سوم با دو تا ریشه سوم گم میشه 5 تا ریشه سوم، یا عدد سم که اون بیرون بود دیگه چیز دیگه که نداریم دیگه. همین یه ساده سازی خیلی مختصر مفید که همش بود. بریم سوالات تشریحی یکو بخون تینا. اگه جذر عدد 5 رادیکال 24 به صورت راستی منهای آ باشد مقدار آ را بیابید. خب آقا خودش گفته جذر دیگه، این رادیکال بگیر دیگه، یعنی رادیکال 5 منهای 24 رادیکال 24 شده رادیکال 3 منهای آ. خب شما دیگه همه میدونید دیگه چیکار بکنم تا به آ برسم، قاعده رادیکال چجوری
قولش میش در واقع شاخش رو میشکوندیم، توان میرسوندیم دیگه، چون ورجش دوه من توان دو میرسونم. من طرف اینو به توان دو رسوندم با اجازتون. آره طرف اینو به توان دو رسوندم. اتفاقی افتاد، این رادیکال غیر این رادیکالی که اینجا نشون میدم از بین رفت. خب شما رادیکال x وقتی با یک حسنی برابره، قانون و تعریف رادیکال یا ریشه بود، x میشد حسن به توان دو. طرف اینو توان دو میرسوندید، رادیکال میمرد، x میشد حسن به توان دو. من همین کار دارم میکنم. حالا باید تینا اینو به توان دو برسونیم. اینم چیه؟ اینم اتحاد مربع دو جمله ایه. اولی به توان دو، بله اولی به توان دو، دو برابر حاصل ضرب منفی دو رادیکال سه، دومی به توان دو منفی ها به توان دو میشه آدو. خب آقا من رادیکال مادیکالشو کار ندارم، این رادیکال ها غالبا باید با این رادیکاله برابر بشه. قدیم میگفتن دیگه ها، کبوتر با کبوتر، باز با باز دیگه. خب آره عددهای سمت راست من یه سه، یه آدو، این بر پنج، پس آدو به علاوه سه باید با پنج برابر باشه. این یعنی آدو باید با دو برابر باشه. آ میشه چند؟ رادیکال دو. آره خودتونم میتونید برابری این ترمای رادیکالیشو کنترل کنید که آیا واقعا این با منفی رادیکال 24 برابره. میتونید خودتون این کارو بکنید و میبینید که واقعا برابر هست. اگه آ رو بگیرید رادیکال دو، این دقیقا میشه منهای دو تا رادیکال 6 که دقیقا با منهای رادیکال 24 برابر. آره همین امروز با هم صحبت کردیم که رادیکال 24 4 ضرب در 6 2 رادیکال 6 دیگه. این سوال بعدی نبود، یه سوال که بیشتر هدفش تعریف ریشه و رادیکال و اینا می‌خواستیم با هم کنترل کنیم. سوال دو رو بی‌زحمت امیر بخون. ریشه 4 1 دهم، ریشه 5 عدداش یکیه ها، یعنی 1 دهمه. خب من براتون صحبت کردم امیر، وقتی بین صرف تا یکید، وقتی بین صرف تا یکید محور کشیدم واسه تون خوشگل اون بر تخته، وقتی بین صرف تا یکید هر چی فرجه بزرگتر به یک تموم شد. پس مثلا اگر اینجا ریشه پنجم باشد، عقبترش ریشه چهارم. معلوم کی بزرگتره؟ کی بزرگتره؟ ریشه پنجم بزرگتره؟ به همین سادگی که از این دیگه باقلواست. اینی که بهتون گفتم برو به عددا یکی نیست امیر، عددا یکی نیست. یه اینجوری میکنیم مثلا یه درود و مثلا بدرود به طراحش میدیم، بعد فروژه هم که یکی نیست، ولی داستانه. آقا تو اینجور سوالا باید لطف کنید عملیات فرجه مشترک. فرجه مشترک هم داریم، مخرج مشترک. چجوری مخرج مشترک میگرفتید؟ همونجوری فرجه مشترک بگیر. ایشالا دوستان انقدر بلدن دیگه، در مخرج مشترک کمیمیم میگرفتید. الان کمیمیم، کمیمیم دو سه دیگه دوستان، شیشه دیگه. پس جفت اینا باید امیر برن به فرجه شیش. خب فرجه اولی دوه، بخواد بشه شیش، بچه ها باید ضرب در سه بشه. پس عدد داخلش که دوه به توان سه میرسه، که هم تو کتابتون هست برای امتحان ترمتون لازمه، هم برای کنکور امیر. این نکته هایی که کار کردیم خیلی خفنن، یعنی یه چیز باحال خفنه، هم تستی هم تشریحی رو با هم یاد گرفتیم. متشکرم ازت امیر جان. تینا جان سوال شماره سه. آره صدا تو دارم. ببین خیلی پرسیدن آقا چرا پی دی اف رو نذاشتی؟ من منتظر بودم این جلسه رو برگزار کنیم امشب یا فردا، مختصون هستم پی دی اف رو میذارم. پس اگه کم حافظ سابق جلسه گذشته یه ذره تند میرم و نمیمونم، چون پی دی افشو بهتون میدم. اوکی ببر. اگر رادیکال
فاصله منفی باشه حاصل دو تا رادیکال منفی ایکس با فرجه 14 برابر 22 رو به دست آورید. خب خود دلت ایکس میخواد دیگه، نه میخواد ایکس رو داشته باشی. این داده صورت مسئله است. خب این داده صورت مسئله است و من دلم میخواد که ایکس رو بتونم داشته باشم. به توان فرجه میرسم، همیشه همین. آقا به توان فرجه میرسم، فرجه من هفته، من به توان هفت میرسم. پس ایکس من میشه منفی 4 به توان هفت. تینا 4 خودش 2 به توانه؟ 2 وقتی به توان 7 میرسه میشه 2 به توان 14 دیگه، چون توان ها در هم ضرب میشدن، یه منهان پشتش داشت. باشه بزن باشه. خب پس ایکس من تکلیفش روشنه، کیه؟ منفی 2 به توان منفی 2 به توان 14. خب شلوغش نکنیم اینجا رو. آره سوال چی میخواد؟ میگم دو تا رادیکال منفی ایکس تو فرجه 14. خب میگم بالا ایکس که منفی بوده، توی منفی ضرب کنیم مثبت میشه. بعد 2 به توان 14 رو بکنیش زیر فرجه 14، کی میاد بیرون؟ 2 میاد بیرون ضرب در اون 2 میشه، میشه 4 با 22 جمع میشه. خیلی تصادفی میشه 26. آره. دوستان من ان شاءالله میدونن دیگه. خب مثلا من دارم چه میدونم 4 به توان حسن، بعد فرجم حسنه، این گفت حسن با حسن میره میشه 4 دیگه. ها میشه میومد بیرون دیگه. این یه دوره کاملتری روش داشته باشیم. این از این سوال حل شد، ولی یه لحظه اینو تینا توان گویا رو یه لحظه مرور کنیم با هم. آقا جان رادیکال آ به توان ام تو فرجه ان میشد آ به توان ام انوم. ببینید دیگه این ام اینجاست، ان فرجه هم میاد توی مخرج، این توان گویا بود. که کتاب درسی تاکید داشت در توان گویا نوشتن، لطف کنید و پایتون رو پایه آ حتما چی باشه؟ مثبت باشه. آره کتابی گیری داشت که آقا اونجا منفی نشه، که حکایات پیچیده و داستان داره داشت که اصلا الان مورد بحثم نیست، برای انقدر بدونید در توان گویا نوشتن پایه بایستی مثبت باشه، یا بهتر بگیم نامنفی باشه. صفر که خب بذارید صفر بدیم، بریم ادامه بدیم با هم. زمان 4 رو هم بخونید لطفاً. از تساوی زیر مقدار x رو بیابید. بله یه تساوی داده میگه مقدار x رو بیابید. تینا خورد خورد با هم بریم جلو. رادیکال x تو چی میشه تینا؟ میشه قدر مطلق x، چون x مثبته به خاطر خودش میاد بیرون. بله. یعنی x میاد بیرون. که کنار x دو بغلش میشه طبیعتاً x 3. اونجا نوشتم واسه تون. بعد زیر فرجه 3 خب خود x میاد بیرون، بعد یه x دیگه هم این پشت نشسته، بعد چی میشه؟ میشه رادیکال x2 دو فرجه 3. سه رو از کجا میاره دوستتون؟ از فرجه، چون فرجه 3 بله چون فرجه 3 به توان 3 رسوندش، مرد رادیکاله، فقط x2 مون، 2 به توان 3 رسید شد 8. پس x من میشه رادی. خود سوال هم از اول گفت x مثبته، پس دیگه مثبت منفی نمیگم، x میشه رادیکال 8 یا همون 2 رادیکال 2 که تقریبا برابر با 2 رادیکال 2 که تقریبا برابر با 2 هشتم، چون رادیکال 2 رو ما تقریبا 1 و 4 میگیم. خلاص این سوالا برخلاف ظاهرشون تینا که شاد رادیکال مادیکال زیاد داشته باشه خیلی راحت حل میشن، اصلا فرای تصورتون راحت حل میشن. اگه از این سوالا داشتید مفت از دستش ندید. متشکریم. بریم سوال 5. امین جان بخون. بله علی 4 رو 2 رو 5 داشت
بله. ما گفتیم زمانی که توان با فرج یکیه، زمانی که توان و فرج یکسانن، اینا رو خط بزنید بذارید کنار. فقط چون فرج زوجه، این جوابش میشه قدر مطلقه دو امن های رادیکال پر. یادتون نره بله کلاس با تاکید بهتون گفتم آقا رادیکال ایکس تو نمیشه ایکس، میشه قدر ایکس. توان و فرج زوجن میزنی، اوکی کارو بکن، فقط بکنش تو قدر مطلق جوابتو که سوتی نشه. آموری کلا خیلی آقا رادیکال پنج هم بود دو دهم. پس این یه چیز منفیه. امروز با هم کار کردیم امیر، وقتی یه چیز منفی رو میکنش تو قدر مطلق قرینش میاد بیرون، قرینه این میشه رادیکال پنج منهای دو. از این شسرفته تر واقعا نمیشه گفت. آشان وابشو با هم کار کردیم. آقا تو بغلی هم توان و فرجه رو بزن بری، فقط چون فرده دیگه غم و غصه نداری، رادیکال پنج به علاوه دو میاد بیرون و این دوتا تو هم چی میشن؟ مزدوج هم دیگه میشه اولی به توان دو، منهای دومی به توان دو که میشه چند؟ یک. به همین سادگی. قبوله. آقا برو با هم ببریم پای تخته کار کنیم لطفا امیر، فقط برام باید بخونی 8 به توان 5 4 رو. 8 به توان 5 4 رو میشه 5 4 رو بله در 4 به توان 6. مرسی باباجی. این 8 خودش میشه 2 به توان 3. بله این یه 2 به توان 3 یه که داره به توان پنجارون میرسه. چارم که خودش بچه ها چیه؟ دو به توان دویه، داره به توان سه هشتون میرسه. خب آقا توانها تو هم چی میشن؟ ضرب میشن. پس این میشه دو به توان پانزده چارون، درسته؟ اینجا هم باز توان ها تو هم ضرب میشن بچه ها. سه هشتم ضرب در دو میشه سه چهارم دیگه، پس میشه دو به توان سه چهارم. آقا چون پایه های یکسانن توان ها با هم جمع میشن، میشه دو به توان پانزده و سه هیجده چهارم. یه کوچولو میتونی سادهش کنی، 18 و 4 رو ساده کن. 9 دوم. و این یعنی رادیکال فرجه 2 2 به توان 9. درسته؟ یعنی پاسخ نهایی شما میشه رادیکال 2 به توان 9 که با اجازهتون من میمیسم 2 به توان 8 ضرب در 2 به توان 1. این دو به توان 8 8 تقسیم بر 2 یه دو به توان 4 میاد بیرون، یه رادیکال 2 هم که هست میشه 16 رادیکال 2. بچه یاد گرفتیم دیگه، یاد گرفتیم با هم که مثلا اینجا این معادل 2 به توان 8 دومه، یه رادیکال 2 هم که گذاشتم بمونه. اوکی اینو با هم کار کردیم دیگه، توانش میاد تو صورت، فرجه میاد تو مخرج. توان گویا با هم کار کردیم، این که نوشتم یه دو به توان چار، چار از کجا آمد؟ هشت تقسیم بر دو دیگه. واو واو با هم رفتیم جلو. مرسی. بیا با هم بریم سراغ سوال شماره 6. بفهم 6 مقدار ایکس در مکعبر است. میگه بریم مقدار ایکس رو پیدا کنید دیگه. حالا فرض کن اینجا جای خالی هم داره که. خب بازم سوال تو این سبک
خیلی هم دیدیم، ولی خب حالا بازم یه دونه دیگه حل کنیم. آقا سمت چپ تینا 25 صدومه. 25 صدوم فکر کنم همه دیگه میدونیم از یک به روی 4 دیگه. یک 4 که میشه؟ بله 4 دو به توان 2، چون تو مخرجه میشه 2 به توان منفی 2 رو فاهم. و یه ایکس هم داره، یه ببخشید یه 2 ایکس هم داره، یعنی خودش هست 2 به توان منفی 2. و یه 2 ایکس هم داره، توان ها تو هم ضرب میشه میشه؟ بعد این هست سمت چپ کار نداره، برم سمت راست. اون نیمه رو چی بنویسم؟ یک دومه اون میشه 2 توان منفی 1 دیگه، دیگه کسی که گیری نداره. من با اجازهتون این 4 رو بخوام بکنمش برم این داخل، بکنمش داخل این رادیکال. عددی از پشت رادیکال اگه بخواد بیاد زیر رادیکال بایستی مالیات بده، مالیاتش هم اینه که باید به توان فرجه برسه، یعنی میشه 4 به توان فرجه. 4 به توان 4. خب 4 به توان 4، 4 پایش خودش 2 به توان 2ه، یعنی 2 به توان 2 به توان 4 میشه 2 به توان 8. توی 2 به توان منفی 1 ضربش کنید میشه 2 به توان 7. بعد حالا یه فرجه 3 یه فرجه 4 متوالی دارید، اگر متوالی دارید چند تا فرجه متوالی پس توی هم ضرب، توی هم ضرب بکنید فرجه ها رو، 3 ضرب در 4 میشه 12، میشه رادیکال 2 به توان 7 تو فرجه 12. ببینید من شاید نیومدم نکات رادیکال نخوندم، خب نیومدم بیام بگم آقا نکات رادیکال ایناست، ولی دونه دونه تو حل سوالامون بچه ها با هم اشاره کردم، به همه شون اشاره کردم، به دونه دونه قاعده هایی در رادیکال داشتیم اشاره کردم. خیلی آقا بریم سمت چپ 2 به توان منفی 4 ایستینا، سمت راست هم با قاعده توان گویا میشه 2 به توان 7 دوازدهم. توان تو صورت، فرجه تو مخرج. اوکی خیلی مخرج بند خود دیگه دوستان من تابلوه دیگه هفت دوازده هم میشه منفی 4 ایکس، طرف این رو تقسیم بر منفی 4 میکنم میشه منفی 7 48 دو. تمام شد رفت. امروز اسکرین شیرینگ مون فهم میکنم تاخیرش هم کمتره به نسبت خوبه. خیلی این هم هستی بچه، من دیگه سوال پایینی رو حل نمی کنم، میذارم به عنوان تمرین واسه خودتون، خیلی تو این فاز حل کردم، پاسخش هم کامل بود. بریم یه ذره سبک سوالای تشریحی تجزیه کردن گویا کردن مخرج کسر، یه دو سه صفحه از اینا با هم سوال ببینیم و دیگه پرونده رو ببندیم. خیلیاتون بودید همایش زیستم، احتمالاً خستتون نکنیم، عزلتون نکنیم، بریم. امیرخان قاسمی تینا متشکرم. امیرخان سوالی یکو بخون. میگه به ساده ترین صورت بریم. تو این سوال ها باید چیکار کنیم؟ عبارت های گویا مخرج مشترک میگه، من مخرج مشترک بخوام بگیرم دیگه همه تشخیص میدید که مخرج الان هست x، x در x به علاوه 2، یه چیز خاصی نداره ها. پس بهترین مخرج مشترک برای من همین x در x به علاوه 2. اولیه رو دست نمیزنم، سر جاش میمونه. دومیه صورت و مخرج تو x ضرب میکنم و دقیقاً x در x به علاوه 2 میشه مخرج مشترک. حالا تو صورت چی ایجاد شده امیر؟ خوب نگاه کنید بچه ها. تو صورت ایجاد شده x2 منهای 2 به علاوه x. من اینجا بزرگتر بنویسم، یعنی x2 به علاوه x منهای 2. آقا اتحاد جمله مشترک لطفاً، دو تا پرانتز، یه x، بسم الله. چه عددهایی؟ بله به علاوه 2 منهای 1. عددهایی که ضربشون بشه منفی 2، جمعشون بشه مثبت 1. یک بازی ریاضی ساده‌ای که انجام میدادید در مواردی که x2 ضریبش 1ه،
اصلا کار سختی نیست. x به علاوه 2 x منهای 1 x به علاوه 2 تو صورت و مخرج ساده شدن و شد x منهای 1 تقسیم بر x. اوکی خب بریم مورد B. بریم مورد B. مورد B بچه ها، تو این مواردی که من یه خواهش ازتون دارم یه خواهش، یه قرارداد بین من و شما دوستان عزیزم، تو سال دهم تو این سبک مسائل لطف میکنید، بزرگواری میکنید و اگر مخرجتون رادیکالیه اول گویاش کنید. اول گویا کنیم یعنی چی؟ چی؟ در مزدوج ضرب کن، در مزدوج ضرب کن که الان با همدیگه کیس های معروفشو به کمک امیرالتینا و همه تون بررسی میکنیم. آقا رادیکال آ به علاوه یک این مزدوجش چی میشه؟ تو کار خاصی نمی کنی امیر، قبول داری؟ من تو فرق نداره هر کی، ما فرجه رو میبینیم دوه، در حالت فرجه دو مزدوج اصطلاحا مرتبه دو به کار میبرید، یعنی اگر آ به علاوه بی شما میذارید آ منهای بی و برعکس اگر آ منهای بی شما میذارید آ به علاوه بی، به همین سادگی. یعنی جمع ما یه ترم تفاضل اینجا گذاشتیم. بغلیش چی آقا؟ میبینید همین، میبینید جدا جدا، میبینید جدا جدا هر کدومو دارم گویا میکنم و بعد هر چی شد از هم کم میکنم. پس خواهشن تو این سبتی سوالا اول هر کسر صورت سوال رو گویا کن رفیق، بعد برو به ادامه حل مسئله بپرداز. خب آقا این اولیه چی میشه؟ خب این که تو یک ضرب بشه خودش میشه پایین، هم که بچه ها اولی به توان دو رادیکال آ به توان دو میشه آ منهای دومی که یکه به توان دو میشه آ منهای یک. خب بغلیش شیوا پای با بغلیش هم همه آشا همین گاز هسته که تو صورت که خودش میشینه، مخرجش هم دوباره اولی به توان دو منهای دومی به توان دو که آ منهای یک، یعنی خود به خود مخرج ها چی شد؟ مشترک شد. حالا فقط از صورت هاشون همین از هم کم کنم، رادیکال آ منهای رادیکال آ میره یه منهای یک، منهای یک دیگه میشه میشه منهای دو به روی آ منهای یک. بله خب پس لطفا تو این سبک سوالا مخرج مشترک بگیرید و اگر رادیکالی هر کس رو جدا گویا کنید، گویا کردن رو الان تو این مثال دیدیم، بازم قراره ببینیم. مرسی امیر. تینا سوال دو رو بخون لطفا. یک بروی رادیکال دو با فرجه سه منهای سه. آقا اینو قرار گویا کنیم، یه لحظه بریم، یه لحظه چاق بریم لاغه. بله چاق و لاغه اینو دوره کنیم دیگه، در حد امتحان تشریحی. اگه فرجتون دوه باید از این اتحاد استفاده کنید، مزدوج مرتبه دو که معروفه به مزدوج دیگه. بله ولی ما حالا بحث کنکوری نمیخوایم بکنیم، ولی ما معتقدیم که مزدوج مرتبه دو دارد، سه دارد، چهار دارد، هم قبلش کن هم موضوع خودمونه. اگه فرجه سه بود، میخوایم به زبان اکثر بچه ها واسه امتحان تشریح استفاده کنیم، اگه فرجه سه بود بهش میگفتید چاق و لاغر. بله دو تا ترم داشت، دو مدل داره. آره چهار لاغر هم شما جواب بمیزنیم، فارسی مارسی هم بزنیم. این دو ترمم یه مدل مثبت داره مدل منفی. مدل مثبت میگه آ به علاوه ب در آ به علاوه ب در آ دو منهای آ بی به علاوه ب دو به جواب میشود آ سه به علاوه بی سه چاق لاغر. منهاش هم این همینه، فقط این وسطیه بازم به علاوه میشه آ دو به علاوه آ بی به علاوه بی دو مساوی سه منهای سه. بله مدل جمع، مدل تفاضل، دو مدل چاق و لاغر داشتیم. مخلص خیلی مخلص، خوبین چکه، خوبین چکه، خوبین چکه. پس دو مدل
چاق و لاغر داشتیم، یه مدل با علاوه داشتیم، یه مدل با منها. یه شات از این بگیرید رو اسکرین شیرینگتون هست که بعد دیگه بریم با هم دیگه سوال. همینقدر بدونید واسه امتحان تشریح بس، بیشتر نمیخواید، دو حالت بیشتر نداشت. یه برج دو که موز خودمونه قدیمیه میدونیم، اگه اینو بهتون دادن این یکی رو ضرب میکنید و برعکس اون یکی داشتی اون یکی یک کدومشو داری یکی دیگر خودت میکاری دیگه که بشه آدوم اینو بدو. فرجه سه هم چاقلا بر میزنی، اگه جمع بالایی رو میمیسی الان با هم تمرین میکنیم، اگه تفاضل پایینی رو میمیسی الان دوستتون شاد گرفتید دیگه قطعا. الان دوستتون میخونه لطفا چیزی که ما قرار گویا کنیم و بفرم. خب منهای سه خیلی عالی. من این بیست آقا رو میخوام گویا کنم. آقا فرجش سه، فرجش سه، پس من باید چاقلاغر بزنم دیگه ها. فرجش بگم چاقلا باید فرمش هم که تفاضله باید داره میزنه. اینو دارید باید اینو بنویسید. اوکی؟ یعنی این تینا الان آی شماست، این بی شماست. بفرد بسم الله شما بگو من بنویسم. دفتر با دو که هست رادیکال دو توان دو رده. میتونم بگم چهار تو فرجه سه. بله به علاوه آبی هست لب در رادیکال دو و فرجه سه سب در یه منهای پشتش بود. نه دیگه منهای پشتش نه دیگه، آره اینجا به علاوه نوشیم دیگه بچه ها. پس به علاوه سه تا، آره عالی. ادامه بده. آقا این پایین باید کوب بزنی، کوب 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 بلدید که خوب بلدید کوب بزنید. یعنی چی بالا نوشتید همچون میرزا بنویس نگاه میکنید و میمیسید. چرت و پرتون بالا نوشتم همون چرت و پرت در بایی میمیسه. چی میشه؟ چی میشه؟ آقا تو صورت که اتفاق خاصی نمیافته، آره اول صورت رو بگیم که راحت تره. تو صورت که اتفاق خاصی نمیافته اون ضرب در یک میشه و هیچ میمیسه، هیچی که هیچ. داری میمیسم رادیکال چهار تو فرجه سه، سه تا رادیکال دو آقا مخرج چی میشه؟ خب مخرج دارید آقا مثلا میبینی دیگه را مخرج اتحاد میشه، میشه آسه منای بیسه آسه. چی میشه؟ که میشه دو رادیکال دو با سه به توان سه میشه باری کلا و منهای سه به توان سه هم که میشه 27 تموم شد مخرج میشه منفی 25. دیگه ولش کن دیگه، دیگه تو جزوه هم هست. آقا دیگه قشنگ با هم دیگه صفر تا صد رفتیم دیگه. کیس سختش اینه بخوام فرجه سه بهتون بدم برن رو مختون دیگه. دیگه همش رو باید گفت. 5 دقیقه برای جمعش کرد. مرسی تینا، عالی. خب متشکر. خب بیا امیر، بیا بیا بخون بخون قرآن مقابل ساده چاش ساده بکن. آقا صورت دقیقا آسه به علاوه بیس هست، فقط بی شما اینجا دوه دیگه، آی شما هم که ایکسه. همین الان گفتیم دیگه میشه آی به علاوه بی در آدو منهای آبی به علاوه بی دو. پس نوشتم دیگه ایکس به علاوه دو در فلان. تو مخرج هیچ کار خاصی نکنیم، فقط اینجا از یه ایکس چیکار کنیم؟ از یه ایکس فاکتور بگیرید. به فاکتور یا ایکس رو میکشم بیرون میشه ایکس دو منهای دو ایکس به علاوه چهار. میگم اه اینا با هم میرن قلابز، ولی اه اینا با هم میرن قلابز، یه ایکس رو میرون داشت داشت ساده شد. رفتم با هم رفتم به سلامت خدا پشت و بنایش. حله پس چیزی نداشت، یه چاقلاغر یه فاکتورگیری یه گلابی چیزی نداشت. چهارم چهاره، آره چهارم خودت بخون. آه عبارت دیگه تجزیه کن ایکس دو ایگر دو منوی ایکس دو بله ایگر دو منوی
آقا هر چی به چشتون اومد حال کردید با هم بگیرید. خب هر چی به چشتون اومد اصلا سخت نگیرید. خب من مثلا تو این دوتای اول میگم x2 رو میشه یه فاکتور بگیرم، میگم چرا نمیشه. اول چی میاد؟ y2 و یه منهای یک دیگه. اون بغل هم که دوباره یه y2 منهای یک داره، دوباره میگم از این y2 منهای یک چیکار کن؟ فاکتور بگیر. سمت چپ چی میمونه؟ سمت چپ یه x2 میمونه این بر. این سمت هم که چیزی نداره بیچاره، همشو گرفتی یک میمونه دیگه، میشه x2 به علاوه یک در y2 منهای یک. خیلی حال کردی، خیلی حال کردی، یه موزم بزن. y2 منهای یک میشه y منهای یک در y به علاوه یک اتحاد مزدوج آدو منهای b2 میشه بعد آی منهای b در آی به علاوه b. حالا آقا ب هم که دیگه این تابله ب رو توضیح بده. x منهای x، اما x فاکتور میگه x در x2 منهای 2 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 منهای در امتحان ترم داشته باشید. سخت‌تر هم حل می‌کنیم ما، مونده ما دو صفحه دیگه کارمون مونده، سوالای سخت‌تر هم حل می‌کنیم. امیر فعلا متشکرم، مرسی. تینا جان سوال 5 گویا آره یه لحظه اگه موافقی پای تخته لایو بنویسیم. مخرج بود رادیکال ایکس منهای ایکس تقسیم بر رادیکال ای. آها آقا فرجت چنده؟ دو یا سه؟ دو. دو با موز بزنی. آی منهای بی داری بعد در چی ضرب میکنی؟ در آی بلا ببینی تمام شد. هر چی اینجا نوشتی بالا کب میزنی، از اون هر چطور پرت اینجا بود بالا میزن. به صورت قرار نیست کار خاصی بکنید، صورت قرار نیست کار خاصی بکنم، صورت رو می‌نویسم ولش کن. x در این بیساب قرمز مخرج هم میشه آدو منهای بیدو. مخرج هم که میشه قرار بشه آی منهای بی آی بعد آی بریم قرار بشه آدو منهای بیدو. آدو میشه x منهای بیدو که از رادیکال x میشه x بی دو تا رادیکال ای ری دو میشه 4 ضرب در ای ری که بله دو به توان دو دوستان ان شاء الله دیگه بلدید میشه 4. اون رادیکال ای ری هم توان دو میشه ای ری دیگه. آره گل دختر ما گل بزنه من دیگه میشه 2 به توان دو میشه 4. رادیکال ای ری توان دو جا میشه ای ری دیگه. خودش دیگه اینا رو گیر ندیم. تو جزوهتون هم دارید این یه گویا کردن دیگه که با هم دیدیم بررسی کردیم. تشکر از تینا. این سوال شیشه بی زحمت، چون شیشه ما خیلی دوست داریم، میمونه برای انتهای کلاس. خب کلاس هم تا یه رو دیگه فکر کنم تموم میشه، یه رو به دیگه با ما باشید دوستان جمع شده. بی زحمت بریم پس سوال 7 امیر بخون. آقا یکی از معروف ترین تیپ سوالات اصولا تو امتحانای خصوصا همه مدارس که مثلا میگن x منهای x 4 شما برید x 2 به علاوه 1 برید x 2 رو حساب کن. آقا جان تو این سوالا شما باید از این اتحادهایی که الان در صفحه بعدی یعنی در تخته وایتبورد براتون می‌نویسم یه دونه از اون سوالا رو هم به همین سبب بیشتر براتون حل نمی‌کنم. آقا از این اتحادهایی که میگم باز استفاده کنید، نگاه کنید لطفاً چشما باز. بارها گفتم که آقا آ به علاوه ب به توان دو می شود آ دو به علاوه بی دو به علاوه دو. من فکر میکنم جلسه گذشته و این جلسه چند بار اینو گفتیم. اینجا منهام بذاری چیز خاصی نمیشه، اینجا منهام میشه، اتفاق خاصی نمیاد. حالا شما بیاید اینو واسه ایکس منهای یک ایکسون بنویسید.
میشه ایکس دو بله بله یک بروی ایکس دو این آخری چی میشه؟ منهای دو ضرب اینا ایکس و یک ایکس هم ضربشون یکه چون دو برابرشه میشه منهای دو اوکی؟ پس خیلی ساده من میتونم نتیجه بگیرم که آقا ایکس منهای یک ایکس هم اگر به توان دو برسه منهای دو بیاد این ور به علاوه دو بشه دقیقا برابر میشه با ایکس دو به علاوه یک بروی ایکس دو. توی صورت این مسئله اینو چند داد؟ همین سواله اینو داده 4 توان دو برسه 16 به علاوه دو میشه 18 اینو خواست دیگه بعد میگم همین دو شد 4 توان دو 16 به علاوه دو میشه 18 بفهم تو جزواتون هم نوشته شده یه مکس کوتاه که اگه بخواید شات بگیرید توان سرش هم با هاتون کار میکنم حساب کتاب عددیش با خودتون من میگم توان سرش هم روابطشو فرمولاشو خب خوبه که توان سر رسوندن اصلا دوره نکردم خوبه که دوره کنم اونم دیگه اتحادای معروفمون مگه چیه این مربع کامل کردنه که میگم جمله مشترک این دوتا رو گذاشتم آخر کلاس اتحاد مربع دو جمله‌ای و مزوجای مرتبه دو مرتبه سه چاقل آخر رو یه مکعبه که الان مکعب کردن رو هم با هم مرور میکنیم بریم آقا آی به علاوه بی به توان سه اصولا سنتی اینطور می‌نویسن آ سه سه آ دو بی سه آ بی دو به علاوه بی سه اینجا همه جا نیست دوستان اینجا اصلا همه جا نیست اینجا خیلی جای خفنیه ما اینجوری نمی‌نویسیم ما اینجوری حل نمی‌کنیم من روشان بزرگ خفنه که لازم من اینجوری میمیسن آسه به علاوه بیسه به علاوه سه آبی در آه به علاوه برخلاف همه که مجبورن سر مثبت منفیش در حالت سنتی کلی فکر کنن بچه های کلاس من همه رو یه دونه منفی میذارن میرن یعنی تو خیلی راحت اگه قرمز رو حفظ باشی سبز رو هم حفظی خب خیلی هم کاربردی تره خیلی کاربردی تره کجا اینجا بیا آقا بیا دیگه بیا با هم ببینیم ایکس به علاوه یک ایکس هم به توان سه میشه ایکس به علاوه یک بروی ایکس بعد به علاوه سه تا آسل ضرب ضرب اینا یکه پس میشه به علاوه خود سه و آخر هم که باز میشه x به علاوه یه یک x هم که بسیار معروفه که آقا من x به علاوه یک x هم رو اگر به توان 3 برسونم اینو بیارید این سمت اینو بیارید این سمت منهای 3 برابر خود x به علاوه یک x هم بکنم میشود بسیار معروفه که ببخشید بچه کلاس من نیازی سینویس باشه 3 سود خودش میمیسه درست میگم آقا چون دلیل نرو دیگه اینو حفظ باشی که خود به راحتی میتونی بنویسی و بهش برسی یه مورد عددی هم که داخل جزوه داریم گفتم درسشو واسه دوره میکنم حل عددیش میشه واسه خودتون اینم از این سوال خیلی خفن و باحال و اینم یه جنبندی خوب یه مکس کوتاهی دارم که اگه بخواید شات بگیرید بگیرید عالی بریم با هم ادامه بدیم خدمتتون عرض شود که سوال 8 سوال بسیار مهم 8 تینا بی زحمت سوال 8 رو بخون تینا رو نداریم امین تو بخون اگر داریمت میگه اگر رادیکال ایکس منهای 5 منهای رادیکال ایکس به علاوه 1 برابر با 2 باشد حاصل این عبارت رو به دست بیارید یکی از خفن‌ترین تمرین‌های کتاب درسیتون باورت میشه سوال کتاب این آخرین تمرین هست اگه اشتباه نکنم
تفاضل دو رادیکال رو میده جمعشون میخواد، یا برعکس جمعشون میده تفاضلشون. حالا پرنر آقا، تنها کاری که باید بکنید تو این سوال اینه که از داده مسئله شروع کنید، در مزدوجش ضرب و تقسیم کنید. آقا این انگار آیمن های بی با فرجه دوه، طبق قانون ساده که امروز بهتون آموزش دادم، چون فرجه دوه شما در موزش ضرب میکنید، یعنی آی به علاوه بی، هم صورت هم مخرج. آقا تو صورت چه اتفاقی میافته وقتی اینا با هم ضرب میشن؟ میشه اولی به توان دو، یعنی x منهای 5 منهای دومی به توان دو x به علاوه 1. x با x میره، منهای 5 منهای 1 میشه منهای 6 عزیزم. تو مخرج هم که این جمعه نشسته و خود سوال گفته بودیم برابر با 2، خود سوال گفته بود. پس منفی 6 بر روی چیزی که سوال میخواد شده 2، و منفی 6 تقسیم بر 2 بکنید میشه منفی 3 دیگه. یعنی آنچه که مسئله میخواد برابر میشه با چند؟ منفی 3. و همین سادگی. یعنی کلیدش اینه که در چی ضرب کنید یادتون باشه، در مزدوجش ضرب و تقسیم، در مزدوجش ضرب و تقسیم. خیلی خوب، مسئله پایینی هم یه مسئله خیلی ساده، یه باز جوابش هست. من میخوام برگردم برم بالا سوال 6 رو حل کنم. اولم B رو حل میکنم و بعد A. آ دیگه تموم میشه. چرا تینا جان داریم صدا تو؟ خب تینا بیا با خودت بریم. x3 منهای 1 که 5 مزدوج بزنیم. بله مزدوج بزنیم، یعنی x6 رو میمیسیم x3 به توان 2، اونم میمیسیم 1 به توان 2. a2 منهای b2، a منهای b، آی به علاوه بی. حالا هر کدومشون رو اینطور میبینم، آسه منهای بی سه، بعد باز کنیم. آره آسه در آسه به علاوه بی سه. این اولیه میشه آی منهای بی در آدو به علاوه آبی به علاوه بی دو به علاوه آبی به علاوه. همه امروز با ستون اینا رو دوره کردم. بغلیه بله تینا دارم صدا تو. بغلیه میشه آی به علاوه بی در آدو منهای آبیه در آبیه. فرقشون تو هم با هم تو اون علامت آبیه که با هم دیگه مرور کردیم. بله اینم باز یکی از مهمترین موارد مطرح شده داخل کتاب درسیتونه، بایستو خوب بلد باشید. x6 منهای 1 تجزیه شو، x3 به توان 2 منهای 1 به توان 2، یه موزه در واقع عادی که آی منهای ب در آی به علاوه ب، بعد میشن چاق و لاغر. چاق و لاغرهاش هم باز کردیم، هر کدومو جدا جدا کنار هم نوشتیم. تجزیه یعنی به صورت ضرب در آوردن و به ساده ترین شکل ممکن، یعنی تا جایی که میتونی فاکتور بگیر، اگه میتونی مزدوج بزنی بزن، چاق و لاغر، هر کی کار کاری که دستت برمیاد و انجام بده. اما تینا جان میخوام بریم سراغ آخرین کار کلاس، اونم تجزیه این بیریخت. تجزیه یه عبارت درجه 2 که x2ش ضریب داره، x2ش ضریب داره. یعنی اینجوری که من خیلی خوشگل و گوگولی واسه تون جمله مشترکشو نوشتم، انقدر کار راحتی نیست، کار سختیه. من دو تا روش بهتون یاد میدم، دو تا دیگه. تینا جان هر کی هر چی سلیقه‌شه دیگه. جفت روش هم برای امتحان تستی خوبن، جفت روش ها واسه امتحان تشریحیتون قبوله، کسی نمیتونه گیر بده. فقط یه ذره دانش فصل 4 رو توش میخوایم که من نمیخوام خیلی عمق بدم بهش، یعنی الگوریتمی توضیح میدم که این در و دیوار هم گوش کنم بتونن انجام بدن. عبارت رو برام میخونی؟ 2x2 منهای 7x. اولی روش روسیه، اسمش هم چرت و پرت، گیر ندیم. روش روسی
روش روسی میگه این ضریبه هرچی هست پاس بده به عدد ثابت، یعنی بنویس x2 منهای 7x بگو اضافه 12. میگه این عدد هرچی بود بزن تو سر عدد ثابت، یه روش دیگه، گام یکش اینه. خب حالا تینا جان اینو با جمله مشترک دیگه ضریب x2 یکه همه بلدید، با جمله مشترک لطفا تجزیه کنید. x-3 در x-4 عددهایی که ضربشون میشه 12 و جمعشون میشه منهای 7. با سعی و خطا میفهمید که 3 و 4 و باید منهای 3 و منهای 4 قرار بدید. خب بعد چی کار کنیم وفای؟ هیچ. خوب به من گوش کن، این پرانتزا رو دوباره میمیسی. اوکی، هم پرانتزا رو دوباره میمیسی. ضریبه چند بود؟ 2 بود دیگه. 2. لطف میکنید پشت یک پرانتز، پشت x میذارید، تو یک پرانتز عدد هرچی بود رو بر اون تقسیم میکنید. یعنی الان جواب نهایی من میشه 2x منهای 3 در x منهای 2. شما با موفقیت عبارتتون رو تجزیه کردید. این روش روسیه. یه دور دیگه سرتاتهش رو با هم چک کنیم. ضریب x2 هرچی بود بر میداری میزنی تو سر عدد ثابت، یه عبارت درجه دوی بگید به خدمت تو هر شبت که جمله مشترک میزنی. آخر یه عددی داشتی از اول دیگه، اون عدده رو تو یک پرانتز پشت x میذاری، تو یک پرانتز دیگه زیر عدد میذاری. یک پرانتز پشت x، یک پرانتز زیر عدد. عبارتتون با موفقیت تجزیه میشه. روش روسی، روش خفن، سمی، بردش کنید. آقا یکی با این روش حال نمی کنه، باش میتونه جمع کنه بره سراغ روش دوم. یه بار دیگه عبارت اسم این روش، روش بلاد کفر. حالا دلایلی داره ولش کن، حالا یه چارت پرتیش اسم گذاشتن روش دیگه. البته درست ترش اینا رو، این یه ذره شوخی داره توش، روش دلتا، روش دلتا. حالا میگم یه چارت پرتی گفتن دیگه، گیر ندید. خب این روش مبتنیه بر دانش معادله درجه دوه که یحتمل در این حد تو همه مدارس بهتون گفتن که این آقا آه، این بیه، این سی. دلتا این عبارت به دو منهای 4 آسه رو حساب میکنید. بفرمید میشه منفی 7 منهای 2 میشه 49 48 میشه یک. و شما خوشحال و شاد و خندانید چون یه چیز مربع دوست دارم. ریشه های این عبارت رو پیدا میکنید، یه ریشه، فرمول اینا، اینا رو تو فصل 4 دهم یاد میگیرید. اگه بعضیاتون نشنیدین فکر نکنید ما چه چیزای مریخی و عجیبی داریم میمیسیم، اینا فرمولای تیپیکال سال دهمن و این مثل آب خوردن میمونه واسه دانش آموزی که فصل 4 سال دهمو میگذرونه. پس فکر نکنید عجیبه. بله منفی بی بله به رادیکال دلتا بر روی دو. یه بار دیگه منهای رادیکال دلتا یکی هم که منفیه. اگه حساب بکنیم که ما دیگه یه ذره سریع‌تر فقط می‌نویسیم میشه 7 بله یک 8 تقسیم بر 4، یه بار میشه 2 7 x 2 بله، یه بار دیگه میشه 7 منهای 1 6 تقسیم بر 4 میشه 3 2. آقا می‌خواستید تجزیه اون عبارت رو بنویسید دیگه، دست منو داشته باشید، دقت کنید. ضریب x2 هر چی بود بذارید این کنار، بعد دو تا پرانتز باز میکنید، x منهای ریشه، یه بار 3 دوم،
یه بار ایکس منهای دو. ببین ایکس منهای ریشه، دو تا ریشه داری دیگه، ایکس منهای ریشه. دوست داشتی حال میکنی این دو رو ضرب کن این تو، میشه دو ایکس منهای سه. اونم که ایکس منهای دو. والله که جواب قبلی، جواب روش روسی هم دقیقا همین شده بود. این دو تا روش، دو تا روش میتونید از روش مربع کامل کردنم برید که دیگه من اونو نمیخوام بازش کنم. اینجوری این است. خب آقا کار ما تموم شد. شما میدونید داخل این جزوه که در اختیارتونه یه بخش تمارین دارید. آره کلی سوال بیشتر با جواب هست که رفقا میتونید استفاده کنید، عشق کنید. یعنی از هر فصل من فکر میکنم ما مثلا نمیدونم فصل اول 27 سوال، فصل دوم مثلا دوباره نزدیک 20 سوال، فصل سه هم همین. پشت جزوه هست با جواب، اونایی که زیرش خط دار شده واسه استفاده همه عزیزانه، اونایی که زیرش خط نداره اینا رو گفتم قبلا واسه اون دسته از عزیزانی که به هر دلیلی تو هر مدرسه ای درس میخونن که شاید ذره امتحانشون رو سخت‌تر بگیرن. آقا این شد جمع‌بندی ترم اول، سه فصل اول کتاب دهم برای شما دوستان عزیز من. خیلی خیلی متشکرم از توجه و همراهیتون. یه چت هم به ما بده بیزمد تینا جان. خیلی متشکریم از آقای قاسمی و خانم راسخ که ما رو همراهی کردن، کمک حال من و شما عزیزان بودن. امیدوارم که این کلاس به دردتون خورده باشه. ایشالله خوب جزوهشو کار کنید، فیلمشو ببینید و بتونید ایشالله یه نمره خوب بیارید. چه رفقایی که حالا از ابتدای سال با ما کار میکردن، چه حالا هر دوست دیگه‌ای که مهمان ما بود، ایشالله که نمره خیلی خوب میگیرید و میترکونین. دم همتون گرم، برید در پناه خداوند بزرگ باشید. سپاسگزار از همتون، خیلی مخلصیم. خدا یار و نگهدارتون دوستان. خداحافظ. خداحافظ.